این یه نامه کوتاه‌ترین راه رسیدن به الله. من الحسین ابن علی الی بنی هاشم، من الحسین ابن علی الی بنی هاشم، فکأن الدنیا لم تکن، فکأن الدنیا لم تکن، وکأن الآخرة لم تزل، وکأن الآخرة لم تزل. دنیا مجاز با خاک شیعه نمیسازه، رو زمین نمیمونیم وقتی راه آسمون بازه. انگار اصلا دنیا نیست چیزی به جز عقبا نیست، خیر دو عالم غیرت در خونه مولا نیست. من الحسین ابن علی الی بنی هاشم، من الحسین ابن علی الی بنی هاشم، فکأن الدنیا لم تکن، فکأن الدنیا لم تکن، وکأن الآخرة لم تزل، وکأن الآخرة لم تزل.